با عرض سلام و وقت بخیر خدمت دوستان گرامی و همراهان عزیز، تحلیل هفتگی رو شروع می کنیم. از ایندکس دلار میخوایم شروع بکنیم. قبل اون یک نگاهی به فاندامنتال داشته باشیم. ببینید الان ما یک کاهش نرخ بهره در سپتامبر، یه دونه در سپتامبر انجام شد که فدرال رزرو این کار رو انجام داد در ماه سپتامبر. خب دومیش که احتمالش الان بالای 90% هست، اکتبر هست. تو ماه اکتبر احتمال داره که میگن تا 90% این احتمال داره که ما کاهش نرخ داشته باشیم. سومیش رو هم در دسامبر انتظار دارن. 3 تا. برای این 3 تا شما فعلا اولیش انجام شده، دومیش این ماهیه که الان وارد اکتبر که میشیم، از فردا پس فردا، و بعد دسامبر رو داریم. سپتامبر انجام شد، اکتبر 90% احتمال کاهش نرخ داریم و دسامبر 70% حدوداً احتمال وقوع داره. این رو در سایت شرط بندی پلی مارکت برید نگاه بکنید، اونجا میتونید این درصدها رو ببینید و با اومدن دیتاها اینا درصدها تغییر میکنه. اونجا میتونید اینا رو مشاهده بکنید. پلی مارکت اسمش، سرچ بزنید، سایتی هست به نام پلی مارکت. حتی اونجا مثلا احتمال حمله نمیدونم آمریکا به ونزوئلا، احتمال حمله ایران نمیدونم به اسرائیل، همه اونا هست. میتونید اونجا برید، سایت شرط بندیه. از حجم مارکتش هم میتونید بفهمید که کدومش معتبرتره از اونها، یعنی میتونید بهش استناد بکنید. مثلا نرخ بهره رو ببینید، حجمش خیلی بالاست و بر اساس همون میتونید حدس بزنید که شرط بندی دیگه‌ای که در اون سایت قرار داره آیا معتبر هست یا نه. خب 3 ماه مد نظر داریم. ما دیتایی که اومده، یه دیتا برای جی دی پی اومد. برای جی دی پی آمریکا ما داشتیم دیتا که این دیتا برای دلار خوب بود، پس این برای ایندکس دلار خوب بود، به خاطر همین من جلوش می نویسم دلار. دیتای بعدی که اومد دیتای تورم بود، PCE. دیتای تورم بود، PCE، که این برای دلار خوب نبود، برای مارکت خوب بود، یعنی برای طلا، یورو، شاخصهای سهامی و کریپتو. پس این رو می نویسم برای مارکت خوب بود. دیتای بعدی که الان منتظرش هستیم تا بیاد، دیتای NFP هست که دیتای اشتغال هست و مهمتر از این دوتای قبلی. یعنی تو قبلی ها شما یه دونه به نفع دلار داشتید، یه دونه به ضرر دلار داشتید. این NFP خیلی مهمه. اگر این NFP به نفع دلار باشه، خب اگه به نفع دلار باشه، ما اینجوری در نظر میگیریم که دلار یک صعود به سمت بالا خواهد داشت قبل اینکه بخواد بیاد به سمت 95.4 که منتظرش هستیم. پس اگه به نفع دلار باشه، این ترندیه که برای به قول معروف دلار در انتظار هست، ما انتظارش رو میکشیم. اگر NFP بد بیاد، یعنی میزان اشتغال از اون چیزی که مد نظر مارکت هست کمتر بیاد، دیگه نیازی به این بالا رفتن هم دلار نداره، مستقیم میاییم به سمت محدوده‌ای که برای دلار مد نظر داریم. ببینید پیش بینی NFP، ببینید NFP قبلی 22,000 شغل بوده، الان 50,000 تاست. اگه خیلی بیشتر بشه، دلار خیلی قدرت خواهد گرفت و مارکت ها وارد یک اصلاح خواهند شد تا ببینن در جلسه اکتبر چه می شود. یعنی اگه NFP خیلی خوب باشه، جلسه اکتبر میره تو حاله ای از ابهام. الان که 90% میره مثلا روی 50%. احتمال کاهش نرخ
میاد پایین. ولی اگر NFP نزدیک همین 50 باشه یا پایین در حتی باشه، اون وقتی که اکتبر دوباره احتمال کاهش نرخ در اکتبر بیشتر میشه. در این جلسه که داریم صحبت میکنیم هم اونس طلا رو بررسی میکنیم، هم یورو رو، هم بیت کوین، اتریوم و بعضی از کوین ها و شاخص های سهامی رو. به خاطر همین تا آخر جلسه با من همراه باشید. طبق چیزی که داریم میگیم میخواییم که این حدس بزنیم که این هفته چه خواهد شد و بر اساس تحلیلی که داریم. پس اگر بازار رو تا روز جمعه بالا ببرن، یعنی دلار رو بیارن پایین، احتمال این هست که NFP خوب بیاد، نه اینقدر خوب، یعنی خیلی قوی نیاد، ولی از اون 50,000 که بهتون نشون دادیم مثلا 80,000 بیاد، 90,000 بیاد. اون اگه بازار رو بکشم بالا یعنی چی؟ یعنی دلار اونس بره بالا که امروز رفت، یورو بره بالا که امروز رفت، شاخص‌های سهامی سعودی بشن که شد و این رو ادامه بدن تا روز جمعه، یعنی دلار همچنان تضعیف بشه. اون وقت احتمال هست که NFP خوب بیاد و NFP باعث بالا رفتن هر چی که بشه از هفته بعد دوباره به سمت پایین خواهد آمد. این احتمالیه که من بیشتر براش میدم، یعنی همچین ساختاری رو در دلار داشته باشیم. این دلار تایم 4 ساعت است، بیایم یه پایین بزنیم، حتی این خط قرمز هم بزنیم، بعد بیایم بالا با NFP، بعد ترند به سمت پایین بشه. پس اگر تا جمعه مارکت ها به سمت بالا حرکت کردن یا درجا زدن در این سقفایی که تا حالا رسیدن، حواستون باشه که احتمالاً NFP به ضرر کل مارکت خواهد بود و باعث یک ریزش و اصلاح خواهد شد تا خود روز جمعه آخر شب مثلا این اتفاق میفته و بعد دوباره بازار از هفته بعد احتمالاً برگرده، یعنی هضم بکنه. ولی اگر دیتا خیلی قوی باشه دیگه اون وقت دلار این حرکت رو نمیاد تا اینجا، برمیگرده میاد تا مثلا این بالا، بعد به سمت پایین با دیتاهای بعدی بخواد به سمت پایین حرکت بکنه. خب از اونس شروع میکنیم. من قبل از این که بخوام خیلی جزئی بریم راجع به اون صحبت کنیم، ببینید از 1 ماه پیش حدوداً، من دیگه تقریبا 1 ماهی میشه، در 1 ماه گذشته ببینید 3 تا پوزیشن در تحلیل های هفتگی من بهش اشاره کردم. یکیش اینجا بالای این نود رو که زد، گفتیم که ورود هست، این پوزیشن میشه و TP رو گفته بودیم 3838، هنوز بهش نرسیدیم. 3838 رو بهش نرسیدیم، شاید حالا چارت فیوچر رسیده باشه ولی بهش نرسیدیم، ولی میرسیم. حالا چند دلار بیشتر نمونده تا 800 و سقف تا کجاست؟ تا 833 رفته 5 دلار. حالا اون 5 دلار رو نرسید، مهم نیست. این پوزیشنی بود که برای اینجا تایید شده بود و استاپش مشخص بود، حتی من استاپ بالاتر هم گذاشتم. حالا این پوزیشن رو در نظر بگیری یه 1/4 بود برای اکانت های کسایی که اکانت پراپ فرم، اکانت های سرمایه گذاری استفاده میکنن. 2 هفته پیش این پوزیشن بود که اینجا گفته بودیم ورود هست، در اینجا یه چی میگم بهش، نقضی صورت گرفت، استاپش این پایین بود و گفتیم که یه سیمتری سبز رنگ من نشون دادم که 3830 رو نشون میداد، اونم به تیپیش رسید. و هفته پیش دوباره صحبتی که کردم، یه 1 نارنجی، این 1 نارنجی رو اینجا نشون میدم، این 1 نارنجی رو گفتیم بالاش بخوره ورود، پایین استاپه که میبینید این پوزیشن براش فعال شده، اینم 1/2 بود. یعنی 3 تا پوزیشن بدون این که شما استاپی بخورید. قدرت این روش رو فقط دارم نشون میدم، نه به عنوان این که بخوام بگم من گفتم، نه، هر کسی مسلط به این روش باشه میتونه همین تحلیل رو بکنه، نیازی نیست که یعنی مربوط به یک شخص نیست.
مربوط به من نیست. هر کسی این روش رو مسلط باشه میتونه این پوزیشن ها رو بگیره و پیدا بکنه و مارکت رو بفهمه. البته بگم این رو حتما در نظر داشته باشید، تحلیل تکنیکال بدون تحلیل فاندامنتالی و بدون اینکه دیدگاهی از سنتیمنت بازار داشته باشید همیشه دو طرفه هست. شما یک دیتاهایی میاد آنالیزش میکنید، میگید که احتمال بالا بیشتر از پایینه، احتمال پایین بیشتر از بالاست و بر اساس اون که میگید ترند صعودیه میرید در تحلیل تکنیکالتون دنبال ترند صعودی میگردید و برای ورود، یعنی تریگر ورود پیدا میکنید برای اون تحلیل فاندامنتالی که داشتید. خب این برای طلا. حالا ببینید من طلا رو میذارم هفتگی. اولا چون به سیمتری رسیدیم اومدم اینجا. ببینید در تحلیل هفتگی این سال 1998 خب از اینجا طلا شمارشی که من براش داشتم اومده برای ما یه 1 ساخته، یه 2 ساخته و حرکت کرده به سمت بالا. سیمتری مینیمومی که برای اون داریم 5172 هست. یعنی به نظر من اونس طلا داره به اینجا حرکت میکنه. یک زمانی بود تقریبا 2 سال پیش ما میگفتیم ما از 1800 داریم میریم برای 2500 که رسیدیم بازار یه استراحتی اینجا کرد، در این منطقه انجام داد. ما گفتیم آقا میریم به سمت فیکس 3000 رد شد، گفتیم میریم 3500 بعدش هم 3800. الان داریم میگیم پله بعدی برای طلا ترند بلند مدت ها، اینجا شاید یهو مثلا $300 بریزه. ترند بلند مدت 4227 و سپس 5172 هست. تا اینجا اونس بالا خواهد رفت با همین ترندی که داره پله پله 1-2 کنان داره به سمت بالا میره. پس اول یه دیدگاه بلند داشته باشیم که این میخونه با دیتای فاندامنتال. خب ببینید شما کاهش نرخ بهره رو حتما خواهید داشت، ولی این کاهش نرخ بهره مثلا یه ماه میگن میشه، یه ماه میگن نمیشه. این باعث میشه که اصلاح در مارکت صورت بگیره، ولی ترند عوض نمیشه. ترند بلند مدت اینه که بازار نیاز به کاهش نرخ بهره داره و تا سال بعدم این اتفاق ادامه دار خواهد بود و اونس هم به نظر من صعودی هست. این یعنی نشون میده که شما در بازارهایی مثل کریپتو، مثل شاخصهای سهامی و اونس و یورو صعودی هستید در تایم بالا. پس از اصلاح ها و ریزش ها یک نعمت برای شما که دوباره لانگ بکنید و احساس عقب موندگی نکنید. خب حالا میایم تایم فریم رو میکنیم دیلی. در دیلی ببینید ما حرکتی که داشتی، ببین از اینجا تا اینجا رو قبلی ها رو اگه بخواید اینا رو من در ویدیوهای قبلی توضیح دارم. برید مثلا هرچی تحلیل هفتگی برای طلا هست هر کدوم 20 دقیقه است، مشاهده بکنید کل 1 سال گذشته رو از این پایین تا این بالا رو اومدیم باهاش و هر هفته صحبت کردیم برای ورود که چگونه میتونید ورود بکنید. من از این لی آخر دارم دیگه تحلیل رو میگم، چون بخوام برگردم از اول بگم مثلا هر جلسه‌مون برای هر نماد باید 1 ساعت وقت بذاریم. خب گفتیم برای مینیمم سیمتری داره میاد که اومد رسید. آیا کار تمامه؟ نه، به نظر من ما داریم میریم برای ماکسیموم سیمتری، یعنی 4227. حالا اینو میذاریم 4 ساعته، سیمتری رو گذاشتم سر جاش بمونه. ببینید ما از 3120 که مارکت حرکتش رو انجام داده، من یه خطم اینجا بندازم، این میشه. خب ببینید از این نقطه 3110 120 بخوایم مارکت رو در نظر بگیریم، نگاه بکنید بازار اومده برای ما یه 1 صعودی ساخت، سپس یه 1 ساخته، دوباره 1 ساخته، 3 تا 1 ساخته.
سه جلسات قبلی اینو توضیح دادیم که مارکت یک جا در سیمتری ها، ببینید این نمیاد وسط یهو مثلا اینجا بخواد این دو نارنجی رو بده، میاد در سیمتری هایی که شما دارید و جاهایی هست که دیگه باید خروج کنید، یعنی اینجا نباید لانگ بکنید طلا رو، اصلا در این محدوده دنبال لانگ نباشید. حتی سل اگه دیدی سل میتونید بکنید ولی لانگ نکنید. سل هم من خودم نمی کنم چون همیشه اینو گفتم وقتی ترند سعودی سل به شما سود چندانی نمیده، ریسک به ریوارد بالا نمیده، ولی لانگ خوبه. خب اتفاقی که اینجا خواهد افتاد به نظر من اینه، ما یه دونه اینجا یک نارنجی داریم، اینجا احتمالاً دو نارنجی رو خواهیم داد و بعد میریم به سمت سه نارنجی. اینو خط نارنجی میذارم که متوجه بشید. پس وقتی بازار رو الان تا اینجا آوردن بالا قبل از NFP، احتمال داره با NFP این اصلاح رو بدن. آیا به همین میزان خواهد بود؟ یعنی اونس میاد اینجا، من نمیدونم، ولی باید حداقل اصلاح که این اصلاح هست رو به ما بده. این اصلاح رو باید بده. بذاریم مثلا از این سیمتری بود، این اصلاح رو باید بده، اینقدر رو باید بده. اگه دیتایی بود که به نفع دلار زیاد نبود، میتونه حداقل اصلاح رو که داد بره بالا دوباره. خب اون رو در اصلاح که داره انجام میشه، از ساختار اصلاح و شمارشش میتونیم متوجه بشیم. نگاه میکنیم به ساختار اصلاح، مثلا 1 2 3 که شد در سیمتری 1 2 آخر در 3 ورود میکنیم. دوستانی که میگن همش دارید میشونه کی وارد میشید، اینا رو هزاران بار من گفتم، نمیدونم چرا یا ویدیوها رو نگاه نمیکنن کامل که ببینن چه جور ورود میکنیم، یا دوستان همینجوری ایراد بنی اسرائیلی بگیرن، یا منتظر میشید بازار بیاد یه دونه 1 2 بسازه، بیاد بالاش رو بزنه، نقض در نزول بده، بعد بره به سمت بالا. حالا در اصلاحش رو اون موقع هفته بعد احتمالاً اگه اتفاق افتاد ساختارش رو نشون میدیم. پس برای طلا اصلاح داریم اینجا، دیگه جای لانگ نیست. اگر هم لانگی از پایین دارید دیگه وقتشه که اینجا ببندیم، منتظر شید بازار اصلاحش رو انجام بده، بعد برای لانگ بعدی ورود بکنید. بعد از اونس طلا بیایم بریم در مورد یورو هم صحبت بکنیم که به یورو بپردازیم. یه نکته بگم، من هر از گاهی تو فضای مجازی دارم میبینم، یا میبینید اونس رو میاد میذارن که امروز رو 1% رفت بالا، حتما خبری جنگ هست فلانه، حتما میخوان ایران رو بزنن. آقا یا تو بازارهای مالی فعالیت نکنید، یا اگه میکنید چند بعدی باشید، یه بعدی نباشید. در روزی که هم استاک مارکت میره بالا هم اونس میره بالا، چه ربطی به جنگ داره؟ این مربوط به ایندکس دلاره. یه نگاه هم نمیکنن، میبینم همین که اونس یکم سودی میشه زود میان که مثلا یه فالووری بگیرن. یکم با علم و به قول معروف درایت به این موضوعا نگاه بکنید. منظورم شما دوستان عزیز نیست، خواستم به شما بگم علیه تحت این چیزا قرار نگیرید. اگه دیدید اونس داره میره بالا و استاک مارکت داره شدید میریزه و همزمان ایندکس دلار هم سعودیه، یعنی یه جنگی هست یا خواهد بود، یا در داخل آمریکا احتمال داره که مثلا پاول رو میخوام برکنار بکنن. دیدیم که یک بار فکر کنم اینجاها بود یه اتفاق همچون چیزی اتفاق افتاد، اینجا بود این شادو که رفت، ایندکس دلار رفت بالا، استاک مارکت ریخت و اونس هم رفت بالا. این به خاطر این بود که ترامپ یهو گفت که من میخوام پاول رو اخراج بکنم. خب بریم برای یورو. هفته پیش ما برای یورو اینجا یک لانگی گفته بودیم. وسط هفته من در گروه وقتی بازار اینجا بود گفتم که احتمال داره که ما یک بار دیگه به این پایین بیایم، این منطقه. و وقتی رسیدیم این پایین هم در گروه هم چارت گذاشتم هم وایس گذاشتم. الان در تلگرام قسمت جفت ارزها بذارم ببینم، ببینید
اینجاست، این پایین. و اینجا گفتیم که آقا بازار صعود خواهد کرد، تارگتش نزدیک این یک قرمز نزولی هست و گفتیم اینجا شما باید خروج کنید، منتظر باشیم ببینیم که بازار چه کاری انجام خواهد داشت. حالا ادامهش رو توضیح میدم. منظور این نیست الکی بگم. ببینید این 4 مهره، این عکس اینجا گذاشته شده در گروه، بعد به صورت وایس هم کامل توضیحش رو دادم و این هم ببینید اون رو هم ببینید قبل این که ببین این پوزیشنی بود که گفته بودیم، ولی اینجا گفتم که این احتمال هست، سناریوی سفید احتمالش هست هنوز، و چون تا این یک زردی که اینجا داریم نقض نشده، اینجا این پایین 1.1608 تا نقض نشده اتفاقی نمیفته، مارکت میتونه بیاد پایین. این به خاطر این بود که منظور تو گروه اگه باشید متوجه میشید اینا رو زودتر. وسط هفته دیگه میتونم تو یوتیوب اینا رو بگم. خب ببینید ما در یورو این پشت یک زرد داشتیم، بعد 1 2 3 خیلی زیبا رفتیم، حالا اومدیم پایین. این اومدم پایین، این لیگ قبلیش یکم شمارشش به خاطر اون شدویی که بوده سخت بوده، مثلا اونجا رو کاری باهاش ندارم، ولی در همینجا ما یه 1 ساختیم، اومدیم یه 2 ساختیم و بالا این 1 زده شده امروز. خب پس من میگم هر پایینی بیاد یورو دوباره لانگ خواهد بود. از نظر من این لانگ هست و شما دنبال لانگ باید در یورو باشید و این احتمال هست که ما بیایم بالا، همون چیزی که گفتم با NFP این حرکت رو بریم ولی این کف رو نزنیم و دوباره از اینجا به سمت بالا حرکت بکنیم. اگر بازار بیاد اینجا رو بزنه و پشتش یه یک دیگه داریم این رو هم بزنه، دیگه میگیم فعلا یورو به سمت بالا نخواهد رفت، ولی تا این اتفاقا نیفتاده فعلا بازار به سمت بالاست و این هم جایی بود که ورود رو گفته بودم همون هفته پیش در تلگرام. خب پس یورو صرفا سعودیه فعلا، این هم برای یورو. بریم برای شاخص های سهامی. کریپتو رو میخوام آخر توضیح بدم چون باید کامل در موردش صحبت بکنم براتون. خب در مورد شاخص های سهامی از نزدک شروع کنیم. هفته پیش بود، بذارید یه لحظه من این رو در تلگرام اول ببینم، شاید اینجا گفتم بعد میام، بله اینجا هم وسط هفته اینو گفته بودم. وسط هفته اینجا با وایس هم توضیح دادم، گفتم که اینجا ما یه یک زردی داشتیم، این بالا شده 2 زرد و بازار به سمت بالاست و گفتم هر لانگی که میگیرید باید با استاپ همین یک زرد یعنی 24162 باشه که میبینید از این استاپش بوده، حرکت رو کرده به صورت الان. ببینید ما میگیم که نزدک سعودیست، به این سمت باید برود، باید 24979 یا همون 25000 رو برسه بهش، که من فکر میکنم و انتظار دارم که ما تا جمعه این حرکت رو بیایم، جمعه بیایم یه سایکل ببندیم پایین، دوباره لانگ به سمت بالا ادامه پیدا بکنه. این که این سایکلی که میبنده چقدر عمیق خواهد بود وقتی ریزش اتفاق افتاد میفهمیم. من این احتمال رو بیشتر میدم. پس برای نزدک لانگ رو میبینیم فعلا این 1 2 هست اینجا. خب بعد دقت بکنید ما از اینجا که لانگ شروع شده یک این رو بیام باز بکنم و بهتره برم برای تایم 1 دقیقه. خب ببینید این یک اینجاست، پس نزدک یه 1 اینجا ساخت قرمز، یه 2 سپس یه 1 اوکی، بعد اومده رفته بالا 2 آبی شد و ببینید به سیمتری دوبل 1 2 قرمز هم رسید و از اونجا بازار به سمت پایین حرکت کرده. سقف
به قول معروف سقف هم دست خود نیویورک فعلا. الان ببینید ما الان چه انتظاری داریم؟ انتظار داریم که بازار بیاد این یک آبی رو اصلاحش رو بده بشه 2 آبی و بعد بریم برای 3 آبی. پس این رو باید منتظر باشید. الان جایی نه لانگ نه سل، هیچی نیست، باید منتظر باشید. بازار هم داره میبنده. آسیا احتمالا این رو به سمت پایین بیاره و احتمالا تایم لندن ما در این منطقه بتونیم دنبال لانگ برای نزدک باشیم. و اگه دقت بکنید این هم سیشن ها هستن. احتمالاً این قسمت که سیشن آسیاست که دیشب باز شده زده خواهد شد، یعنی احتمالاً با لندن بیایم این پایین و از اینجا به سمت بالا حرکت بکنیم. پس نزدک رو سعودی میبینیم، منتظر ورود خواهیم بود. یعنی اولا باید این اصلاح مینیموم رو بده، پس یه منطقه براش تعریف میکنیم، میگیم وارد اینجا بشه، بعد لانگش بکنیم. خب بریم برای داو جونز. در داو جونز هفته پیش بود، اینجا 1 2 3 کردیم قشنگ کامل. ببینید من اینجا اومدم این رو باید حتما اینجا توضیح بدم. ببینید این 1 رو علامت سوال گذاشته بودم. چرا؟ چون این از این پایین که شروع شده یکم شمارش نودهای داو جونز مثل طلا دقیق و کامل نمیزنه. چرا؟ چون 3 تا شاخص مختلف هست که هر کدوم یک جور دارن میزنن. بر همین اساس و بر اساس تطابق با S&P و نزدکی که ما میتونیم اینا رو تریدش رو انجام بدیم و بسته شدن سایکل ها رو در موردش حدس بزنیم. ببینید اینجا از اینجا تا اینجا اگه شما سیمتری بگیرید و این سیمتری رو بذارید اینجا، خب دقیقاً با این سیمتری برگشت. یعنی انگار داره میگه که آقا من اینجا یه دونه 1 هستم، رفتم اینجا یه 2 شدم، رفتم بالا شدم 3، اومدم این رو بستم و حتی این سیمتری رو هم دادم. خب این سیمتری رو هم دادم. به خاطر همین اینجا برای من استاپ حساب نمیشه، چون میتونست بازار امروز بیاد این پایین رو هم بزنه و بعد بره بالا. الان هم شمارشی که برای ریزشش دارید میبینید فعلا 1 2 زرد رو دارم برای ریزشش. خب ولی در هر صورت برای ما داو جونز باید کجا برود؟ هفته پیشم اینو نشون دادم. داو جونز برای ما این 1 2 بنفشی که داره سیمتری مکسش رو باید ببینه. از طرفی یه دونم اینجا 1 2 سبز دارم که سیمتری مکسمونم این بالاست. پس داو جونز باید از حداقل به 46870 الی 47500 برسه. پس سعودی میبینیمش. خب پس بر اساس همون باید تریدش بکنیم. این نکته‌ای که اینجا گفتم چی بود؟ این به خاطر این بود. ببینید بریم برای S&P. ببینید S&P یه دونه 1 2 بود در ریزش، اومد نقضش کرد. خب معلومه داره میاد پایین. از طرفی همین S&P، من اینا رو پاک کنم که قشنگ ببینید. ببینید S&P مشخصی که من این رو بذارم اینجا. ببینید این رو اومده داد. این اینجا سیمتری که اینجا به من داده این رو داره نشون میده که S&P اینجا یه 1 سعودیه و اینجا 2 شد. 1 2ش رو به من داده. حالا میام این رو در تایم مثلا 1 دقیقه بعد از 1 زردش رو یه نگاه بکنیم. ببینید یه 1 پایین داشته، بعدش دوباره یه 1 داشته، 2 تا 1 داشته.
و این هر دوتا یک، فقط یکی از خب این اصلا این دو زرد هم نیست حتی. یعنی شما بخواید بر اساس S&P الان این رو تصمیم بگیرید اینه که S&P یه یک اینجا ساخته، یک جدید من میذارم یک نارنجی، بعد میذارم یک قرمز. بعد ببینید شما این اصلاح یک قرمز رو جایی ندارید. ببینید هیچ جا نداده این اصلاح رو، اینجا هم نداده، وقتی ریخته داده. پس این میشه چی برای ما؟ دوی قرمز. پس S&P داره به ما میگه که آقا بازار سودی هست همچنان، چون شما ببینید چقدر یک دارید، اینا باید 2 و 3 بشه. پس بر این اساس بخوایم در نظر بگیریم این همون چیزی که برای نزدک و داو جونز گفتیم، یه حرکت اینجوری برای S&P مد نظر داریم. پس همچنان به سمت بالا خواهیم رفت، به سمت 6750. این یه سیمتری از قبل که این رو تو جلسات قبلی هم توضیح دادم. خب پس گفتیم نزدک منتظر این پایین میشیم. داو به نظر من دیگه پایین تر نمیره و این پایینش باید استاپ براش باشه، همین کف امشب، نباید زیرش بزنه. اگه بزنه اون وقت ما این سیمتری رو میریم برای داو جونز. اگه بخواد این پایین رو بزنه یه سیمتری اینجا خواهد داشت که من اینو گذاشتم، این اشتباهه، اینه. یک سیمتری هم اون وقت این خواهد بود. یعنی بیاد داو جونز فردا مثلا تایم نیویورک این حرکت رو بخواد انجام بده، فکر نمی کنم، به نظر من حرکت همینه و اصلاحی که داده همین بوده و ما به سمت بالا حرکت خواهیم کرد و این رو با همین 1-2 رو نقض میکنه و به سمت بالا حرکت میکنه. اینم برای داو جونز. بریم برای بازار کریپتو. خب در ادامه بریم برای بحث کریپتو. فقط این چیزی که اینجا الان گفتم به خاطر این بود که ما یه جاهای شمارش رو که نمیتونید درست تشخیص بدید میتونید از سیمتری ها استفاده بکنید. این برای همین بود. خب بریم برای کریپتو. از بیت کوین شروع بکنیم. ببینید ما جلسه هفته پیش که صحبت کردیم، در هفته پیش من اینو توضیح دادم، اینجا دوباره توضیح میدم. ببینید ما یه یک اینجا ساختیم که اومد اینجا یه 2 داده. در دیتایی که در بایننس داریم این زده شده، اسپات بایننس منظورم، این بالا زده شده. ولی خاطرتون باشه در فیوچرز بیت کوین، خب اون فیوچرزی که البته این اون نیست، این بیت کوینی که دارم بهتون نشون میدم، این فیوچرزی که دارم بهتون نشون میدم این اون نیست، این پرپچوال فیوچرز کانترکت، در این هم بالای اون زده شده. خب ولی در اون یکی که بود نمیدونم چرا دیگه از کار افتاد، منم پاکش کردم، تو اون بالا زده نشده. حالا ما بیایم مثلا دوباره BTC فیوچرز ببینیم، میایم مال انواع مختلفش رو اصلا من میزنم، مال بروکرهای مختلف. خب هر چی که اینجا الان هست همه رو زدم، این رو هم میزنم مال بایننس. دیگه چی هست؟ خب این مرفا رو زدیم. تو اون دیتا چون این بالا این نوده زده نشده بود اینجا، ما گفتیم که احتمال داره که بیت کوین یک حرکت این بالا زده نشده بود. تو اون دیتا گفتیم که این رو مد نظر قرار بدیم که احتمالاً بیت کوین یه پایین دیگه بخواد کف بزنه تا اینجا. گفتیم هم زیاد عمیق نخواهد بود، تا 105 خواهد بود. حالا بیایم در چارت های مختلف اینو ببینیم. ببینید در این چارت هم با مگنت بذارم، در این چارت مثلا نخورده. دوباره میایم یه دونه چارت دیگه، در این چارت خورده. ببینید اختلاف دیتا هست اینجا.
که اصلا هیچی نشون نمیده. بیایم این در اینجا دوباره نخورده، ببینید در اینجا هم بله نخورده. بیایم برای این یکی دیتا، در این دیتا هم نخورد. در بعضی دیتا ها خورده، بعضی ها نخورده. خب چی کار باید بکنیم؟ با حرکتی که امروز بیت به سمت بالا کرد و تحلیلی که در موردش صحبت کردم، من احتمال میدم که ما این بالا رو زدیم. خب و وقتی گفتیم یه یکی هست میاد 2 میده میره بالای یک رو میزنه، پایین که میاد میره بالا، این احتمال هست که بیت کوین دیگه این پایین رو بسته باشه برای خودش و به سمت بالا بخواد حرکتش رو ادامه بده. ولی خب بهتره که اینجا خورده شه، چون کل این حرکتی که از این پایین تا این بالا رفتی یک بیس رو بزنه تایید بده بهتره. من این احتمال رو میدم که بیت دوباره به این منطقه برگرده، حتی اگر صعودی بشه یا با NFP بیاد اینجا اینجوری، یا بیاد این بالا رو بزنه برگرده اینجا این حرکت رو بره، یا هم با NFP بیاد این حرکت رو بره. حالا ما که بیت رو ترید نمی کنیم، ما بیت رو نگاه میکنیم که بقیه رو بتونیم ترید بکنیم. حالا میایم اتریوم. در اتریوم خب ببینید این پایین، از الان اینو مشخص کنیم، این پایین استاپ اتریوم هست. من اینو بذارم 4 ساعته. اتریوم نباید زیر عدد 3357 بره، 3357 نباید بره. خب اتریوم شما از این پایین نگاه بکنید، یعنی از 1500 که ما داشتیم یه یک سفید برای ما ساخته، یه 2 سفید ساخته، بعد اومده یک زرد ساخته و یک نارنجی، 2 نارنجی رفته بالا، 3 نارنجی شده اومده پایین، پس 2 زرد رو داده. خب سیمتری ها رو حالا چک میکنیم، میبینیم که سیمتریه از این پایین تا این 1 2 سفید رو بگیریم، مینیموم رو که داده ماکسیموم رو داده. خب کارش رو کرده. اینجا دوبلش هست، دوبلش رو نداده. حالا شاید دوستان به من بگن که چرا شما نمیگی که اصلا این 1 2 3 تکمیل شده و اصلا کلا بیاد پایین؟ سوال دیگه میشه پرسیدش. من میگم بر اساس چیزی که در این پشت هست. آخه ما این پشت هم یه شمارش داشتیم، ببینید یه دید بلند داشتیم، همون کاری که تو طلا میکنیم، بر اساس همونه که داریم اینجا فعالیت میکنیم. ببینید ما میایم اینو میذارم در هفتگی، این رو یه توضیح میدم برای کوینای دیگه هم همینه. این جلسه‌مون طولانی میشه ولی خوبه که اینا رو من یک بار توضیح بدم. ببینید از اینجا از سال 2015 که دیتا هست اینجا، شما ببینید بازار یه 1 2 سفید اومده، مینیموم سیمتری این 1 2 سفید 21000 برای 22000 برای اتریوم. خب پس در بالاخره به نظر من ما به این سمت خواهیم رفت، یعنی دیگه اتریوم نمیاد این عدد 850، نمیاد این عدد 85 دلار، خب و حتی نمیاد به 1300 1400. ترندش به سمت بالاست از نظر من. از طرفی یه دونه 1 2 زرد داریم. ببینیم میخوام دیگه با ببینید 1 2 زرد داریم، مینیموم سیمتری این 1 2 زرد یعنی همین بالاش میشه، زیادم فرقی نمیکنه، این عددش میشه 5250. یعنی تا فعلا من تارگتم برای به قول معروف اتریوم میگم 5250، ولی سیمتری ماکسیممش رو مد نظر هم باید قرار بدم. ببینید گرفتم 55000 برای اتریوم. خب حالا از طرفی
ببین این سیمتری ها رو باید بکشید تا بدونید که بازار میخواد چیکار بکنه و شما در سیمتری ها باید بزنید بیرون. دوباره یه سیمتری داریم، این سیمتری ببینید اینجا، دوباره این رو داریم، این مینیموم سیمتری رو داریم، بهش نرسیدیم هنوز. 6400 من این رو با به قول معروف با مگنت بگیرم دقیق. خب 6438. پس به نظر من ما احتمال این که اول این سایکل رو بخوایم ببندیم بعد حرکت کنیم به نظر من کمه. به نظر من اتریوم از همینجا به سمت بالا 6400 خواهد رفت، سپس از اونجا ما میایم به سمت مثلا شاید بیایم برای 2700. حالا اول بریم بالا، اومدم پایینش رو اونجا بررسی میکنیم. حالا با چه شرطی میخواد بره بالا و ما کجا ورود کنیم بهتر هست. برمیگردیم برای تایم 4 ساعته. چارت رو گم نکنید وقتی اینا رو داریم توضیح میدیم. یهویی از هفتگی من میام پایین. خب از طرفی سیمتری دوبل این 1-2 سفید من هم اینجاست، 5980. خب این که دیگه لغو شد، اینو حذف میکنم، این لغو شد، اینو حذف میکنم، اینم مینیموم سیمتری. ببینید ما الان اینجا 2 زرد رو تشکیل دادیم. جلسه پیش این نکته رو گفتم، یه نکته طلاییه، اینو گفتم که اینجا یک زردی که اینجا هست دوش باید در مینیموم حداقل شکل میگرفت، زودتر شکلی گرفته. پس احتمالاً بازار اینجا که این بیس رو میسازه میخواد حرکت کنه برای همون عددی که ما گفتیم، یعنی بره به مینیموم سیمتری خود این یک زرد، نه بالاتر. دیگه اینجا من نمیام سیمتری 1-2 زرد رو بگیرم بالا نشون بده و من زود خروج نکنم و اون وقت بازار بیاد از این منطقه بریزه و من بگم به سیمتری نرسید. چرا؟ چون 2 زرد زود شکل گرفت. خب ببین پله پله داریم میریم جلو. پس هر خریدی داشته باشم در این سیمتری که اینجا گذاشتم 6438 باید خروج کنید، باید خروج بکنید، منتظر شید بازار بیفته و ببینیم میخواد تا کجا بیفته. خب همزمان که برای بیت کوین گفتیم که یه بالای کوچیک میزنه میاد مثلا این محدوده، اون وقت برای اتریوم چیه مد نظر داریم؟ میایم حالا ریزشی که اتریوم داشته رو بررسی میکنیم. ببینید اتریوم از این بالا که ریخته یه بیس ساخته برای شما. قانون بیس چی بود؟ قانون بیس این بود که شما یه بیس میسازی، بعد از بیس باید چی باشه؟ رالی. رالیمون باید چجوری باشه؟ 1 2 3 تموم میشه بعد بره بالا. باید 3 تا نود رو داشته باشه. حالا شما اگه از بالا بیایید حساب بکنید بشمرید، نیازی هم نیست مثل من حالا اینجوری بشمرید، حتی اگه نشمریدم این اولین اصلاح بزرگتونه. این اصلاح بزرگ داده نشده، اینجا داده شد. پس شما کلا یه دونه 1-2 داری، 1-2 قرمز داری، 3 رو نداده. ببینید شما این رو دارید میرید بالا، این میتونه بیاد تا اینجا، پس مشکلی نداره این بالا رفتنش. و البته در داخلش هم این 1-2 که نقض کرد اینجا فقط خواست این 1-2 زردی که اینجا کشیدم رو، این سایکل رو ببنده، این 1-2 زرد رو تا این بگه که شما 2 قرمز رو دارید. خب این سیمتری ها رو پاک میکنم. ببینید دوبل یک آبیتون، یک آبی کجاست؟ بیسمونه. دوبلش عدد 3582 رو نشون میده. از طرفی میام سیمتری از این سقف تا 2 قرمز میذارم 1 قرمز، میگم مینیموم رو میاد نه بیشتر، میفته حدود 3700. پس بازار به نظر من احتمال داره که وقتی بیت کوین یا این حرکت رو بده یا
این حرکت رو بده، به نظر من اتریوم میاد به این محدوده، این محدود، یعنی یه محدوده $200 3700 تا 3500. بعدش دیگه ما میتونیم لانگ رو بگیریم براش. اگر کسی داره اتریوم رو، به نظر من نفروشه به هوای اینکه بیاد پایین، ولی استاپ این پایین رو باید در نظر بگیره. یعنی 3357 یک استاپیه که چون یک سایکل بزرگ بسته میشه، معلوم نیست تا کجا بیاد پایین. یعنی اون وقت این حق داره تا اینجا بیاد، حتی تا این پایین بیاد، دوباره بیس بسازه بره. پس باید استاپ رو رعایت کرد. برای ورود هم این منطقه خوبی هست. همین منطقه رو حالا مثلا در LTC من این رو در گروه گذاشته بودم، اینجا هم نشون شما میدم. ببینید ما اصلا کاری به پشت نداریم کلا، الان فقط همین منطقه تایم فریم 4 ساعت هست برای LTC لایت کوین. یه یک سفید اینجا داشته، ببینید یه یک نارنجی داشته، بعد یک آبی که این یک آبی شده 2 آبی، 3 آبی، 2 نارنجی. سپس بازار 1-2 نارنجی رو اومده 3 کرده. ببینید این، من این سیمتری رو بکشم، 1-2 نارنجی رو ببینید قشنگ اومده 3 کرده اینجا. این شده 3 نارنجی، این نارنجی 1 2 3 این بالا. از طرفی الان باید بشه 2 سفید. برای اینکه 2 سفید شه باید اصلاح‌های قبلی رو بده. بزرگترین اصلاح اینه، این اصلاح رو باید بده که من این اصلاح رو اینجا گذاشتم. عدد 95 رو باید LTC بیاد ببینه به نظر من، که در شمارشش هم که میبینید یه یک زرد داره، یه 2 زرد داره، یه یک سبز داره. الان شد 2 سبز، عین همون چیزی که برای اتریوم گفتم. یه دونه دیگه پایین من به نظرم میخواد. این احتمال هست که در اصلاحی که داره بیت کوین، برای بیت کوین اصلاح باشه، ولی برای آلت کوین ها بیاد کف ها رو بزنه دوباره، یعنی این پایین ها رو بزنه. این احتمال زیاده، چون شما دیدید که میزان حرکت آلت کوین ها نسبت به بیت کوین بیشتر هست. شاید اونجا بیت کوین مثلا 3% بریزه، اینا بیان 10% بریزن. پس از طرفی من یه سیمتری 1-2 زرد رو هم دارم، یه دونه سیمتری 1-2 زرد رو هم دارم. سیمتری مکسش رو گذاشتم که 96 هست، یعنی منطقه ورود خوب 95 تا 96 برای لایت کوین یا LTC مد نظرم هست. بیایم برای دوج کوین رو هم ببینیم دوباره. جلسات قبلی گفتم ولی خب دوباره میگیم. ما تو دوج کوین جلسه پیش کامل توضیح دادم، اینجا بازم میگم. دوج کوین با بیت کوین چون خیلی قرابت مستقیمی پیدا کردن، میتونه دوج کوین دیگه این کف رو نزنه و به جاش بیاد یه بیس شکل بده، حرکت بکنه. پس برای دوج کوین هم پایین خاصی مد نظر نیست و نباید بیاد زیر این یک نارنجی، یعنی نباید بیاد زیر 2047. تارگتش برای ما کجاست؟ 38. دنبال گرفتن این 38 هستیم، یعنی این حرکت رو میخوایم از دوج کوین بگیریم. خب مطمئنا قرار نیست که صاف بره بالا، در مسیر بر اساس سیمتری هایی که در صعود میسازه مثلا شاید بیاد اینجا اصلاح بده. اینا رو میتونید ورود خروج بزنید با میزان، مثلا نصفشو بفروشید اومد پایین دوباره بخرین که میزان دوجتون هم افزایش پیدا کنه، هم سیو سودی کرده باشید. بعد از دوج کوین ریپل همچنان من به نظرم باید بیاد به سمت 2.5 2.6. به نظر من یه پایین دیگه میخواد. میبینید یه 1-2 نارنجی داره هنوز. به نظر من باید پایین بیایم، همون جوری که توضیح دادم راجع به لایت کوین و اتریوم ازش یه پایین دیگه انتظار داریم.
لینک که قبلا در موردش صحبت کردیم، این هم اگه ببینید یه 1 2 نارنجی ساخته، مینیمم سیمتریش رو 19. به نظر من ما در چین لینک هم باید بیایم به سمت 19. در مورد سولانا به نظر من محدوده مناسب برای سولانا این منطقه است. یعنی این پایینی که اومد فقط این یک رو بست برای ما، این بالا 2 شده بود، اینو بست، سایکل رو بسته و به نظر من یه پایین دیگه بیاد بیس بشه به روی این 2 آبی قبلی و ما حرکت کنیم. این به نظر من باید بیاد منطقه 185 الی 175. اچ بار رو هم تو گروه گذاشته بودم، این رو دوباره، البته اینایی که میگم رو تو گروه من وایسش رو گذاشته بودم، اینا رو تو ویدیو توضیح ندادم. برای اچ بار منطقه 19 رو من مد نظر دارم. به نظر من باید اچ بار بیاد تو این منطقه که بشه بگیم منطقه خوبیه برای خریدش. آواکس یک نمونه زیبا بود از سیمتری ها. ببینید سیمتری ماکسیموم این 1 2 زرد رو، این 1 2 زرد رو به زیبایی تکمیل کرد در سیمتری و همونجا برگشت. و حالا به نظر من یه 1 ساخته، یه 2 ساخته، یه 3 میخواد. دوباره از اینجا میتونه یه حرکت شروع بکنه. این که حالا بره چقدر بالا یا نره رو نمیدونم، ولی میدونم یه پایین دیگه میخوایم برای آواکس یا همون آوالانچ در نوبیتکس بهش میگن. دیگه همینا هستن، اینا رو توضیح دادم بهتون. خب امیدوارم برای شما این جلسه مفید واقع شده باشه. تا جلسه آینده، خدا نگهدار.